سابرینا در مقایسه از یک هفته پیش زندگی با ترتیب و با نظام دارد. سابرینا فرزند همان چوپان است که با 80 سر مال مردم ناپدید شد و خانواده خود را در این مکان بیکس تنها گذاشت. رادیو آزادی از حیات پرمشقتی او و 5 خواهر و مادرش در تپه‌های حصار گزارش پخش کرد. بعد دیدن گزارش آزادی، طاهر امک زهرا از مسکو برگشت، آنها را به خانه‌اش به ناحیه باختر آورد. همه ما تشکر کلان میگیم که همین سال خواهر ما را چی کردن یافتیم آوردیم. خدا را شکر این خانه ده گلکاش کموش سیرن جای گرم ده. چطور زندگیتون آزاد؟ زهرا به وضع کنونیش عادت نکرده هیجان زده است. به تیز تغییر یافتن وضعش نیست چون به یک معجزه می‌نگرد. او یک هفته پیش در پرتوهای اطراف حصار ظرف‌های پلاستیکی جمع کرد تا کودکانش را تامین کند. از جای امیدی کمک نداشت. موسیقی کلیونکا و جمع کنیم پلاسماس. و یا زنکم جای میخره و ما پول میکنیم یگون چی میخره. سرکه میریم سرکه میتونه سلفان میفروشیم. ایلهام فیض‌اللهیف شوهر زهرا به خاطر زندگی بهتر عائله‌اش را به دوشنبه و بعداً به حصار آورد. جستجوی مقامات هنوز نتیجه نداده است و کسی نمیداند با او چی شده است. طاهر ذکریایف امک زهرا اکنون بعد آنها را به خانه آوردن نیت دارد 4 فرزندش را هم به مکتب بدهد. اصلا باور دارید که شوهرش میاد اگر در صورتی که ناآمدن شوهرش دیگه این دخترک بر بگرده به همون خانه پیش نه نمیگرده اینجا میسته. تو وقتی من می حیاتم زنده ام اینجا میسته. حیات زنده ام ان شاء الله اینجا میسته. صاحبش میکنه. حالا زهرا با فرزندانش در شرایط بهتر زندگی میکند اما هنوز چشم بر راه است. امید دارد روز پدری فرزندانش پیدا می شود. در تربیت آنها شرکت می کند. با شوهرش پیدا شد باید اون فکر نکنیم حال اولیا رو همیشه حالی میسته. زمانی که کلانسالان درباره زندگی بعدی می اندیشند، کودکان به محیط نو آهسته آهسته عادت می کنند. به نظر می رسد فضای منزل نوشان برای آنها خوشایند است.